حاضرین گرامی، به تالار وبینارها و کنفرانس‌های دانشگاه آنلاین زن خوش آمدید. تیم تکنیکی عملیات وبینارها و کنفرانس‌های تصدی نشرات آنلاین محترمانه از تمامی اشتراک کنندگان و برگزار کنندگان برنامه موارد ذیل را جهت حفظ و تنظیم امور تقاضا می نمایند. 1. برای مهمانان و دستاندارکاران برنامه که به صورت مستقیم در آجندا سهیم هستند، رول و یا نقش کوهاست داده شده است که دارای یک سلسله مسئولیت ها و صلاحیت هایی هست که می خواهیم متوجه آن باشید. لطفاً در بخش های هاست منیجمنت که شامل روشن و خاموش نمودن مایک های سایر حاضرین، صلاحیت های کامرا و صفحه، صلاحیت های ریاکشن و چت باکس و حاضری و اجازه نامه ورود می باشد مداخله ننمایید. این بخش مربوط تیم تکنیکی دانشگاه می شود. ضمناً در صورت روشن ماندن مایک های حاضرین و یا بیرون نمودن اشخاص و افراد ناخواسته از جلسه اقدام ننمایید. در صورتی که تعداد اشتراک کنندگان به حد اعظم برسد، تیم تکنیکی برای ثبات و نظم جلسه لینک را بسته نموده و ممکن در حدود 50 ست اضافی را به شکل رزرو خالی نگه دارد. از این رو در صورت آمدن درخواست های اشتراک شما اقدام به اکسپت نکنید. از همه مهمتر این که اگر می‌خواستید جلسه را نسبت به هر مشکلی ناخواسته وقت‌تر از مدت زمان معین ترک نمایید و یا به هر دلیل که شده است، لطفاً از فشار دادن گزینه End the call for everyone که بعد از کنسل برایتان ظاهر می شود جداً خودداری نمایید. حتی ترجیح می دهیم که از گزینه کنسل به صورت کلی پرهیز کنید و مستقیما تب و یا برنامه گوگل میتتان را کلوز یا بسته کنید. 2. از سایر حاضرین و اشتراک کنندگان در برنامه تقاضا به عمل می آوریم تا پیام های چت باکس را صرفاً غرض سوالات و مسائل مرتبط به برنامه استفاده نمایند. هرگاه معلومات غیر مرتبط توسط افراد پرسیده شد، ممکن شخص مذکور از جلسه حذف گردد. بر علاوه از همه حاضرین جدا تقاضا به عمل می آید تا از علامت بلند نمودن دست هرگز در جریان برنامه استفاده نکنند. این گزینه صرف در بخش سوالات و جوابات مورد استفاده قرار می گیرد. شما می توانید جهت ابراز نظرتان از بخش ریاکشن ها استفاده کنید و در استفاده از آن نیز منصفانه عمل نمایید. لازم به ذکر است که هرگاه در جریان برنامه ارتباطتان قطع شد و یا بیرون شدید، دوباره می توانید از طریق لینک اصلی وارد شوید. همچنان اگر با کدام مشکل تکنیکی برخوردید می توانید با مدیر صاحب مربوط که با شما لینک برنامه را شریک ساخته است در تماس شوید و اگر مشکل اساسی داشته باشید آنها تیم نشرات را در جریان خواهند گذاشت. 3. آجندای برنامه با سایر اشتراک کنندگان از قبل در اشتراک گذاشته شده است. از این رو تغییرات در آن و یا درخواست تغییر در روند آجندا سبب مشکلات برای تیم عملیات وبینارها و کنفرانس ها خواهد شد و از سایر مقامات دانشگاهی تقاضا به عمل می آید که در این زمینه با ما همکار باشند. تشکر از حضور پربارتان. خوش آمدید. ای جلالت فرش عزت جاودان انداخته، عکس نورت تابشی بر کن فکان انداخته. نقش بند فطرتت نقش جهان انگیخته، بر بساط لامکان شکل مکان انداخته. چیست عالم نیم ذره در فضای کبریات، آفتاب قدرتت تابی بر آن انداخته. چیست جان از عکس انوار جمالت تابشی، چیستند خاکی در او آب روان انداخته. تا شود سیراب ز آب معرفت هر دم گیا، فیض مهرت قطره‌ای در کشت جان انداخته. به نام خدایی که انسان را آفرید و با نیروی ایمان و عطای کرامت او را سلطان بحر برگردانید و درود خداوند بر پیامبران راه حق، به خصوص منجی عالم بشریت حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم که آمد و مکارم اخلاق را کمال بخشید.
عرض سلام و ادب و احترام به رئیس و بنیانگذار دانشگاه آنلاین زن جناب محترم پوهنیار عبدالفرید سالنگی، محترم پوهنمل سهیلا الفانی معاون صاحب علمی، محترم استاد عادل زمانی معاون صاحب امور محصلان، معاون صاحب اداری و اعضای محترم هیئت رهبری دانشگاه هر یک، جناب محترم دکتر محمد ظریف علم استانکزی، جناب محترم دکتر زمیر زمری، محترم دکتر نصرت الله فقیدی، محترم دیپلم سید احمد ابراهیمی، محترم استاد فایز زیرک و مهمان برنامه و ارائه دهنده وبینار امشب ما محترم پروفسور دکتر محمد اکرم بابوری و همه شما عزیزان فرهیختگان و فرزانگان و دکتر صاحبان و بزرگوارانی که افتخار حضور در برنامه امشب را بخشیدین. امشب در خدمت شما عزیزان هستیم که به بررسی یکی از مهمترین و شایع‌ترین بیماری‌های تنفسی بپردازیم. ذات‌الریه یا نومونیا، بیماری که می‌تواند تأثیر چشمگیری بر کیفیت زندگی افراد بگذارد و در موارد شدید سلامت و حیات انسان‌ها را هم به خطر بندازد. مایه افتخار و خرسندی است که در این نشست علمی جناب پروفسور دکتر محمد اکرم بابوری یکی از چهره‌های برجسته و صاحب نظر در حوزه طب همراه ما هستند. حضور ارزشمند ایشان فرصت مغتنم برای بهره‌بردی از دانش عمیق و تجربیات گرانبهایشان در زمینه بیماری‌های تنفسی خواهد بود. این برنامه به ابتکار و تلاش دانشکده طب معالجوی دانشگاه آنلاین زن برگزار میشه و هدفش تقویت ظرفیت علمی و تبادل تجربیات تخصصی در راستای ارتقای دانش طبی در جامعه است. یک بار دیگر گام‌های استوار تمامی شما عزیزان را ارج می‌نهیم و امیدوارم که تا ختم برنامه پر انرژی همراهیمان کنید. در آغاز برنامه اجازه بدین تا با هم به کلام خداوند متعال گوش دهیم. از قاری محترم بانو را که حابیل دعوت میکنم تا با تلاوت آیات ارزشمند قرآن کریم و برنامه امشب ما رونق بخشد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی او مهربان رب په سپېڅلې نامه. د وینا پیل د هغه خدای په نامه چې په نیکو خلکو مهربان دی، د هغه خالق په نوم چې په معجزو او آیاتونو یې روح او زړه پاکوي. د پوهنتون محترم رئیس صاحب پوهنیار عبدالفرید سالنګي، معززو معاونینو، د پوهنځي رؤساو، ګرانو مدیرانو، استادانو، درنو میلمنو او زړه ته رانږدې محصلینو، په سلامونو او نیکو هیلو مو ننني پروګرام ته ښه راغلاست وایم. هیله ده چې زما دروند سلامونه ومنئ. خدای دې وکړي چې د جمعې مبارکه ورځ مو په خوښۍ سره تیره کړې وي. بعد د سلامه تاسو ټولو قدرمنو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. ستاسو حضور موږ ته د باور او قوت احساس راکوي او ډېره خوشحاله یم چې په ننني پروګرام کې ستاسو د مهره ډک د لید میلمه یم. له اغلې راکعه حابیل څخه نړۍ مننه چې زموږ ننني پروګرام ته یو ښکلی پیل ورکړ. اوس ستاسو قدرمنو په اجازه غواړم د ښځې آنلاین پوهنتون په لنډه توګه معرفي کړم. د ښځې آنلاین پوهنتون کله چې د زده کړو دروازې په انجونو باندې وتړل شوې، خپل فعالیت یې په 2022 د دسامبر په 22 هر یو ښاغلي پوهنیار عبدالفرید سالنګي او میرمن فریده حیدري په مرسته پیل کړ، چې د دوی په زیار او نه ستړي کېدونکي هلو ځلو د علم ډیوه د یو روښانه لمر په څېر وځلېده او د تعلیم نه پاتې خویندې لاسنیوی وکړي، چې دا خپل یو ستر ابتکار او لاسته راوړنه ده چې د دوی د زیار او نه ستړي کېدونکو هلو ځلو پر مټ لاسته راوړل شوې ده. اوس مهال په دې پوهنتون کې اوسني او مخکني دولتي او خصوصي استادان او زیات شمېر علمي او فرهنګي وطنپال او په علم مین شخصیتونه خپل با ارزښته وخت د دې هېواد د راتلونکي نسل د هیلو د پوره کېدو لپاره پرته د کوم مادي امتیاز په رضاکارانه او معیاري ډول وقف کړي دي.
د دوی هر یو نه د زړه له تله منندوی یو او د الله پاک نه ورته په دارایانو کې د سرلوړۍ او سعادت غوښتونکي یو. اوس مهال د ښځې په آنلاین پوهنتون کې په 15 بېلابېلو پوهنځیو کې لکه معالجوي طب، ستوماتولوژي، فارمسي، قابلګي، حقوق، اقتصاد، انجینري، کمپیوټر ساینس، ژورنالیزم، شرعیات، ښوونه او روزنه، ارواپوهنه، کرنې او د ژبې او ادبیاتو پوهنځیو کې شاوخوا 17,000 محصلین په زده کړه باندې بوختې دي. په دې پوهنتون کې د تدریس ترڅنګ محصلینو ته د ظرفیت د لوړوالي لپاره لنډمهال او اوږدمهاله پروګرامونه او ویبینارونه هم وړاندې کیږي چې نننی پروګرام هم یو د همدې لنډمهالې پروګرامونو څخه دی. هیله ده چې د دې ماښامنۍ له خوږو خبرو اترو څخه په نازکو ټکو خوند واخلو او د پروګرام په دې برخه کې بلنه ورکوم خپل تخنیکي ټیم ته ترڅو د نننی پروګرام د میلمه چمتو شوي د بیوګرافۍ ویډیو ګډونوالو ته خپره کړي. مننه. یکی از چهره‌های برجسته در زمینه پزشکی است که با سالها تلاش و تجربه در عرصه درمان و مدیریت پزشکی نقش مهمی در ارتقای خدمات درمانی ایفا کرده است. اسم بزرگوارشان پروفسور دکتر محمد اکرم بابری می باشد. پروفسور دکتر محمد اکرم بابری در سال 1979 با کسب رتبه اول از فاکولته طب کابل فارغ التحصیل شد و فعالیت حرفه‌ای خود را در کادر علمی فاکولته طب کابل آغاز کرد، جایی که به مدت 2 سال در رشته جراحی مشغول به کار بود. پس از آن مسیر علمی و حرفه‌ای خود را در سطح بین المللی ادامه داد و به ایالات متحده آمریکا مهاجرت کرد. در آمریکا پروفسور دکتر محمد اکرم بابری به مدت 3 سال در بخش داخله در کاتولیک مدیکال سنتر نیویورک دوره رزیدنسی را گذراند و سپس موفق شد فیلوشیپ تخصصی در امراض ریوی و مراقبت‌های ویژه یعنی ICU را در نیویورک به پایان برساند. تجربه گسترده و مهارت‌های تخصصی ایشان منجر به فعالیت 20 ساله در جیمیکا مدیکال سنتر نیویورک شد، جایی که به عنوان معاون مدیر پزشکی نقش کلیدی در اداره و بهبود خدمات درمانی ایفا کرد. پروفسور دکتر محمد اکرم بابری دارای تریپل بورد سرتیفیکیشن آمریکا بوده و تخصص بالایی در زمینه بیماری‌های ریوی و مراقبت‌های ویژه دارد. افزون بر فعالیت‌های پزشکی، ایشان به عنوان رئیس و بنیانگذار انجمن پزشکان افغانستان در آمریکا نیز شناخته می‌شود، نهادی که با هدف حمایت از جامعه پزشکی افغانستان و ارتقای سطح علمی و خدمات درمانی ایجاد شده است. تجربه، دانش و تلاش‌های پروفسور دکتر محمد اکرم بابری در مسیر پیشرفت پزشکی نه تنها تاثیر قابل توجهی در حوزه درمان داشته، بلکه به عنوان الگوی برجسته در جامعه پزشکی مطرح است. جهان سپاس از همکاران بخش تکنیک ما بابت تهیه و نشر بیوگرافی خیلی عالی و کامل از مهمان بزرگوار برنامه ما. رئیس بزرگوار فکر کنم صحبت داشتیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و احترامات خود خدمت هم مسلکان عزیز ما که از داخل و خارج افغانستان در این وبینار علمی ما اشتراک کردن تقدیم می‌نمایم و یک تشکر خاص از محترمه و محترم سالنگی صاحب، محترم دکتر صاحب منیژه آشمی، دکتر صاحب امیری و تمام کارکنان دانشگاه طبی آنلاین زن که البته این ابتکار بزرگ به خرج دادن و این پروگرام گرفتن و بر ما زمینه را مساعد ساختن که تجارب خود امرای خواهران خود شریک بسازیم. خدمت از اونها هم احترامات خود تقدیم میکنم و از ایشان تشکر میکنم.
تاپیک امروز ما که مدت 1 ساعت شما شاید همراه ما باشین عبارت از نمونیا می باشه. البته یک مرض فوق العاده کشنده، مخصوصا در ممالک مثل افغانستان که تراکم نفوس، مشکلات اقتصادی، البته این میتونه که وفیات زیاد باعث کرده و یک تعداد زیادی از دکتران جوان افغان کانسلتیشن های خود که به ما روان کردن در ماه گذشته با ارتباط نمونیا بود. البته برای معسلین محترم و دکتران جوانی که بار اول در این وبینار علمی ما شرکت کردن، گنجینه علمی که به صورت مجانی و افتخاری خدمتشان تقدیم می‌گرده بیش از 1,500 ویدیو به زبان دری فارسی و انگلیسی است، به رنگ سرخ در لینک یوتیوب، به رنگ آبی در تلگرام و به رنگ زرد در قسمت پایانی صفحه فیسبوک ماست. امیدوار هستم که اسکرین شات از این بگیرین، هفته یک بار این مرور کنین به ارتباط سوالات دکتران جوان از افغانستان. مطالب تعلیمی در اینجا داخل میگرده که خالی از استفاده نمی باشه. همچنان فراموش نکنین که نمونیا یک تاپیک فوق العاده بزرگ است. ما پارت اولش امروز نقاط پرکتیکش برای شما تقدیم میکنم. سیمینار بعدی ما که به تاریخ 21 می روز چهارشنبه ساعت 12 ظهر در شفاخانه کیور کابل صورت میگیره، در حدود 20 پریزنتیشن، 20 کیس از نمونیا، اشکال مختلف نمونیا است که به صورت زنده امرای شما شریک میگرده. بنابراین از شما خواهش میکنم که این وقت به یاد داشته باشین که انشالله در 21 می روز چهارشنبه ساعت 12 کیس های نمونیا را برای شما شریک میکنم که معلومات امروزی شما فوق العاده مفید می باشه. البته به صورت بسیار خلاص مواد را که من امروز خدمت شما تقدیم میکنم درباره تعریف نمونیا، کدام اشخاص مساعد هستند، ریسک فاکتور برای نمونیا، کلاسیفیکیشن نمونیا که فوق العاده مهم است، کدام سریریات مریضای نمونیا نشان میده، معاینات لابراتوری که شما نزدشان انجام میدین، تداوی، و اگر خدا ناخواسته این مریضایتان تداوی نشه میتونه باعث اختلاطات در نزد از این مریضا گردد. تعریف نمونیا، البته اگر شما در لیترچر ریویو کنین، نمونیا را به نام The Old Man's Friend یاد میکنند. یعنی اشخاص مسن یا جریاتریک وقتی که فوت میکنن اکثریتشان نمونیا می داشته باشند، یعنی نمونیا می باشه که سبب مرگ اشخاص مسن می گرده. نمونیا عبارت از التهابات انتانی نسج ریوی می باشه. در این کارتون اگر شما توجه کنین، یک بایوپسی گرفته شده زیر میکروسکوپ، رسپیراتوری، البته الویولا و یا اسناخ و یا واحدهای تنفسی که مثل خوشه انگور است. البته در اینجا نشان داده شده وقتی که شما هوا را تنفس میکنین، اکسیژن هوا یا هوای آزاد داخل الویولا واحدهای تنفسی میشه که در نهایت شجره تنفسی قرار داره. اطراف از اینجا کپلری ها موجود می باشه که خون میاره. اکسیژن در محیط ریوی یک افینیتی و یا تمایل شدید به هموگلوبین داره. اکسیژن بالای هموگلوبین به مکانیزم دیفیوژن می نشینه. CO2 و یا کاربن دای اکساید دوباره از خون ما و شما داخل الویولا میشه. به این شکل وقتی که شما تنفس میکنین اکسیژن میگیرین، CO2 را بیرون مینمایین، یعنی تهویه صورت میگیره. البته وقتی که پاتوژن یا میکروب ها داخل این آیه توسط تنفس، توسط خون به اینجا میرسه، یک مجادله شدید بین این میکروب ها و همچنان ایمیون سل ماکروفاژ و نیوتروفیل ها صورت میگیره. سایتوکاین ها آزاد میشه، نایتریک اکساید آزاد میشه، وازودایلیشن پیدا میشه، یک مقدار مواد پروتئینی که عبارت از یا نتیجه مرگ میکروب ها و وایت بلاد سل است در اینجا نشان داده شده به رنگ آبی. امی خوشه انگور و یا واحد های تنفسی را مملو میکنه، این میره به نام نمونیا یاد میکنه. وقتی که این تمامش پر میشه
امی خوشه انگور و یا الویولا و یا واحدهای تنفسی تکمش میکنن. یعنی چی؟ یعنی کوچک میشن، شرینک میکنن. البته اینجا یک الویولای نرمال میبینین، اینجا یک الویولایی که نمونیا داره میبینین. این میره به نام کانسولیدیشن یاد میکنن که در لیترچر خصوصا در کتاب های رادیولوژی کانسولیدیشن یعنی وقتی که مواد پروتئینی در داخل الویولا تجمع میکنن، این میره به نام کانسولیدیشن یاد میکنن. در جهان سبب ششم مرگ و میر نمونیا تشکیل میده. البته این سلاید تقریبا 4-5 سال عمر داره. در این اواخر خصوصا بعد از سال 2020 وقتی که کووید 19 در جهان شیوعش پیدا شد، سبب اول مرگ و میر نمونیا تشکیل میداد. اما در ممالک مثل افغانستان عقب مانده، سبب اول و یا دوم مرگ و میر نمونیا تشکیل میده. نمونیا همچنان سبب سیویر سپسیس میگرده. متاسفانه با وجود پیشرفت های تکنولوژی امروزی، آنتی بیوتیک های نو هم کشف شده، هنوز هم وفیات کمیونیتی اکواید نمونیا فوق العاده بلند می باشد. البته اگر باید داشته باشیم گفتیم نمونیا فوق العاده مهم است، سبب عمده مرگ و میر تشکیل میده در جهان. کدام اشخاص مساعد هستند برای نمونیا؟ کدام فاکتورها را شما باید از مریضایتان استجواب کنین و برای وقایع مرض اونا را توصیه کنین که از او اجتناب کنن؟ اول سیگرت کشیدن. وقتی که اشخاص سیگرت میکشن، سیلیاری سیستم، طبقه داخلی سیلیای طرق تنفسی برهم میخوره، وظیفه خود درست انجام دادن نمیتونه، سبب نمونیا میشه. اشخاصی که الکلیک هستن، یک مقدار زیاد مواد مشروبی را استفاده میکنن. همچنان عمر زیاد. یادتان باشه وقتی که شما 70-80 ساله میشین، پدر کلان مادر کلان، سیستم ایمیونیتی و یا معافیت و یا دفاعی ما و شما کم میشه، بنابراین مساعد به نمونیا می باشیم. همچنان اگر شما زکام و یا وایرال انفکشن هم میگذارانین، زمینه را مساعد برای بکتریال نمونیا میسازه و باعث کامپلیکیشن و همچنان اختلاطات در نزد مریضا میگرده. پری اگزیستینگ لانگ دیزیز یعنی اشخاصی که COPD دارن، اشخاصی که آزما دارن، اشخاصی که کانسر دارن، اشخاصی که برونکیکتاسیس دارن، اینا همگیش ریسک فاکتور برای نمونیا می باشن. البته فراموش نکنین که کوموربید کاندیشن یعنی اشخاصی که مالیگننسی دارن، کیموتراپی میگیرن، اشخاصی که مرض شکر دارن، اشخاصی که استروک دارن یا سکته های دماغی، اینا نمیتونن که سیکریشن اپر ایروی را کنترل کنن. سیکریشن از اپر ایروی با آسانی میتونه به طرق تنفسی سرازیر شد و باعث اسپریشن نمونیا گردد که البته این نقاط بسیار مهم است و باعث ریسک فاکتور قبول شده. همچنان فراموش نکنین امراض جهاز هاضمه مخصوصا مری، اکالیژیا و همچنان استفراغات مکرر و در بعض اوقات بعض پروسیجرها وقتی که شما NG تیوب داخل میکنید، نازوگاستریک تیوب، تراکیاستومی، انتوبیشن و همچنان برانکاسکوپی، دنتال ورکاپ، اینا تمامش میتونه که سبب نمونیا گرده. فراموش نکنید که بعض اوقات اتفاق میفته که فوکس انتانی و یا میکروبی در یک عضو دیگه قرار داره. به طور مثال سلولایتس، اکیوت کولسیستایتس، وقتی که عامل مرضی یا پاتوژن یا باکتری داخل خون میشه، از طریق خون میتونه که به ریه ها برسه و باعث سپتیک امبولای که در اینجا شما نقطه میبینین یا برانکونمونیا میتونه متعاقب سپتیک امبولای و یا انفکتد امبولای و یا دورتر از نایه عامل مرضی موجود می باشه و به این شکل به ریه ها خود می رسونه. البته یک دو سلاید دیگر درباره USMLE که در امتحانات USMLE و یا اشخاصی که امتحانات جهان غرب میگه، من یک سوال از پاتولوژی و پاتوژنزیس نمونیا میگه. نمونیا چطور تأسس میکنه؟ البته در اینجا برای شما در این کارتون میبینین خوشه انگوری یک یونت تنفسی است یا واحد تنفسی است. وقتی که عامل مرضی و یا پاتوژن در اینجا میرسه، یک جنگ شدید
بین پاتوژن و ایمیون سل که به این طرف برای شما نشان داده شده، ماکروفاژ ها، نیوتروفیل ها صورت میگیره، یک مقدار سایتوکاین ها آزاد میشن، نایتریک اکسید باعث وازودایلیشن میشن و مواد پروتئینی در داخل الویولا لیک میکنن. البته در روز اول و دوم اینمی هایپر ایمیا به نام کانجشن و یا صفحه کانجشن در روز اول و دوم عامل مرض وقتی که در ریه ها میرسن به نام کانجشن یاد میکنن. البته در این کارتون به بسیار وضاحت نشان داده شده. ما ایره از اینترنت گرفته شدیم. الویولا را به دو حصه تقسیم کرده، به طرف چپ اگر شما ببینید قسمت نرمال، به طرف راست وقتی که عامل مرض در اینجا میرسه توسط تنفس و یا خون، ماکروفاژ ها فعال میشه. البته فراموش نکنین که 95% حجرات در داخل ماکروفاژ ها، در داخل الویول ها ماکروفاژ است و این ماکروفاژ ها از خود سایتوکاین ها داره آزاد میکنه، نیوتروفیل ها را دعوت میکنه، نیوتروفیل ها سایتوکاین های خود آزاد میکنن، وازودایلیشن صورت میگیره، کاپیلری لیک صورت میگیره. میبینید که نیوتروفیل ها از داخل سیستم دموی و یا سیستم جریان خون یا کاپیلری در انترستیشن و بالاخره در یک مبارزه فوق العاده شدید صورت میگیره. در ابتدا صفحه اول در روز اول و دوم به نام کانجشن یاد میکنن. بعد از روز دوم تا چهارم در این وقت کرویات سرخ یعنی یک خونریزی صورت میگیره. یک مقدار زیاد کرویات سرخ در صحنه داخل میشن. البته اینجا ما کارتونش در این بالا نشان دادیم. این کرویات سرخ هست که بر روز دوم و چهارم اگر شما اینو اتوپسی کنین در زیر ماکروسکوپیک یعنی با چشم ببینید یک ریه نرمال است، ببینید که وقتی که نمونیا پیدا میشه چقدر خونریزی در اینجا دیده میشه. علاقات خون و بسیار وضاحت در اینجا دیده شده میتونن. این بود بین روز دوم تا روز چهارم به نام رد هپاتایزیشن، یعنی ریه شکل کبد معمولا تاریک و سیاه رنگ می باشن. از این خاطر به نام رد هپاتایزیشن، اما کرویات سرخ در اینجا انچارج می باشن. بعد از این یعنی بعد از روز چهارم تا هشتم در عضویت ما چی میشه؟ در این وقت وایت بلاد سل نیوتروفیل ها میبینید. در اینجا ما یک رسم نیوتروفیل برای شما نشون دادیم در بالا به طرف چپ. و این نیوتروفیل ها وقتی که در صحنه داخل میشن تمام کرویات سرخ میبلند، فاگوسیتوز صورت میگیره و در نتیجه یک مقدار مواد فایبرین در ریه ها به رنگ سفید یا به رنگ گری و یا به رنگ خاکی دیپوزیت تراکم میشه در نتیجه ریوی. این به نام گری هپاتایزیشن یاد میکنه. بعد از 3 هفته یا 4 هفته حجرات ایمیون دیگه که در اونجا موجود است به نام ماکروفاژ ها، اینا در صحنه حاکم میشن. یا چی میکنن؟ یا من ایس تراکتور مثل گاربیج ترک تمام همین مواد پروتئینی حجرات وایت بلاد سل که مردن، میکروب ها را کلش فاگوسیتایز پاکسازی میکنن. یعنی وظیفهشون گاربیج من هستن. امیریه ها را دوباره امو الویولات ها را کاملا پاک میسازن که بعد از هفته سوم، چهارم و پنجم صورت میگیره. معمولا ما یادتان باشه که معمولا ما وقتی که مریضا با نمونیا پیش ما مراجعه میکنه ما یک اکسری میکنیم. وقتی که مریض خوب میشه رخصتش میکنیم، بعد از 2 ماه دیگه اکسری میکنیم. به خاطر چی؟ به خاطر که موقع برای ماکروفاژ ها داده شود که کاملا ریه ها را پاکسازی کنن. البته در این کارتون به بسیار خلاص امو موضوع دوباره نشان داده شده. صفحه اول روز 1 تا 2 کانجشن، رد هپاتایزیشن، میبینید یک مقدار زیاده کرویات سرخ در داخل الویولا دیده میشه. این به نام رد هپاتایزیشن. گری هپاتایزیشن وقتی که نیوتروفیل ها در اینجا داخل میشه و اینجا ماکروفاژ ها پاکسازی میکنن که بعد از 3 تا 4 هفته. البته این خلاصش است. این فراموش نکنین در امتحاناتتان حتما یکی از این صفحات میاد که کدام حجرات در کدام صفحه رول عمده را بازی میکنن. البته وقتی که شما لیترچر میخونین بعضی اوقات نشته است لوب نمونیا، یعنی یک لوب موف میکنه. اگر شما در این کارتون به طرف چپ بالا ببینید میبینید که رایت میدل لوب، ایری راست است، ایری چپ. رایت میدل لوب کاملا به نمونیا گرفتار شده. میبینید رد هپاتایزیشن کاملا به این شکل کبد گرفته. معمولا در استریپ نمونیایی دیده میشه. بسیار مهم است. اگر شما اکسری میکنین اینطور یک چیزی در هر لوب میبینید که یک لوب کاملا موف شده، دلالت به استریپ نمونیا میکنه. یعنی عامل مرض استریپتوکوکس میباشه، تیپیکال نمونیا.
دوم انترستیشل نمونیا. انترستیشل نمونیا الویول ها کمتر معروف میشن، بیشتر خارج از الویولا موضوعات التهابی شدت میگیره، بیشتر در وایرال نمونیا، به طور مثال کووید 19، مایکوپلازما نمونیا، لیژنل نمونیا. این اگر شما اکسره رو ببینید اینطور دنس انفلتریت دیده نمیشه، به رنگ گری دیده میشه، کمک تیره رنگ، کمک خاکی رنگ، کمک تیره رنگ. برانکونمونیا وقتی که چرک از داخل طرق تنفسی، شجره تنفسی، از یک لوب به لوب دیگر، از لوب به سگمنت های دیگر که در اینجا به صورت نقطه نقطه نشان داده شده، یعنی سگمنت های مختلف در لوب های مختلف چرک از طریق میتونه که سپتیک امبولای باشه، میتونه که از طریق ایوی ایره به نام برانکونمونیا یاد میکنن که این نقاط البته من خدمت شما. بعضی برای دکتر صاحبای جوان مسئولین فوق العاده مهم است که زیر میکروسکوپ ما چی رو میبینیم. اگر شما یک مقطع بگیرین یا بایوپسی بگیرین زیر میکروسکوپ، ریه ها به شکل اینجا به طرف اینجا لو پاور میکروسکوپیک نشان میده برای شما، مثل جال والیبال، جال نت بسکتبال. میبینین که اینجا های پاور فیل نشان داده. این قسمت سفید رنگه که میبینین این الویولاست، واحد های تنفسی است که اکسیژن در اینجا خود میرساند. این خطک های نازک که اینا رو مثل جالی وصل کرده، اینمی اینترستیشن است و در داخل از این مایکرو کپلری که خون میاره، اکسیژن از اینجا به سرعت بالای هموگلوبین می نشینه. این حالا وقتی که ما میگیم انترستیشل نمونیا، اینمی خطک های نازک کاملا توسط حجرات التهابی انفلتریت میشه که ما براتون سلاید بعدی نشان میدم. اما وقتی که ما میگیم لوبر نمونیا، کاملا الویولا از کرویات سرخ و سفید مملو میشه. بیاین که ببینیم. ببینید این انترستیشل نمونیا، اتیپیکال نمونیا، وایرال نمونیا. ببینید اینمی سفید که ببینید این الویولاس، این انترستیشن که باید به شکل یک تار باشه توسط حجرات التهابی التهاب کرده، فوق العاده تورم کرده، پوندیده و حجرات التهابی اینجا واضح دیده شده میتونه که شما ایره و بسیار وضاحت میده. اینجا ببینید لوبر نمونیا، استریپ نمونیا است. ببینید در اینجا هیچ الویولا دیده نمیشه، تمام الویولا توسط حجرات سرخ و سفید مملو شده. بنابراین حال شما فهمید اکسری برانکو نمونیا اگه شما ببینید پچ اینفلتریت اینجاست، ریه در حالت نرمال به رنگ سیاه می باشه، میبینید یک پچ سفید اینجاست، یک پچ سفید اینجاست، یک پچ سفید اینجاست، پروبابلی یک پچ سفید اینجاست. اینه به نام برانکو نمونیا یاد میکنن. ببینید یک تفلک است انترستیشل نمونیا داره، اکسریش که سعی میکنه کاملا خیره رنگ دیده میشه، در قسمت متوسط البته قلب است کاملا. و وقتی که میکروسکوپی میبینین که این اینترستیشن فوق العاده متورم، اما این سفید که میبینین الویولا کمتر در اینجا معروف شده. این موضوع رو نشان میده اینجا برای شما. برانکو نمونیا رو ببینید، یک الویولا دیگه اینجا لوبر نمونیا رو برای شما نشان میده، کاملا یک لوب موو ساخته و این انترستیشن شکل گری رو به خود میگیره. بیاین که این حال وقتی که یک مریض نمونیا پیش شما میاد، از نقطه نظر کلینیکی، از نقطه نظر سریریات این کلاسیفای میکنن. به خاطر چی کلاسیفای میکنن؟ به خاطر اینکه ما بدانیم عامل مرض چیست و به زودترین فرصت به صورت مقدم این مریض ها رو ما باید تداوی کنیم. یکی به نام کمیونیتی اکوایرد نمونیا یاد میشه. کمیونیتی اکوایرد نمونیا یعنی چی؟ یعنی از محیط، از خانه در شفاخانه ها نمی باشه. یک مریض است از خانه دفعتاً برش تاوب پیدا میشه، سرفه های بلغمدار پیدا میشه، پلوریتیک چست پین پیدا میشه. این میره به نام کمیونیتی اکوایرد نمونیا میکنه. دوم نمونیا در اشخاص مسن، شخصی که 80-90 سال پدر کلان مادر کلان، این بسیار مهم است. ببینید که بازی فرق میکنه اعراضش. دیگه به نام نوزوکومل نمونیا. نوزوکومل نمونیا همون نمونیایی است که در محیط شفاخانه ها یا محیط مراکز صحی، به طور مثال نرسینگ هوم ها، کسایی که در همودیالیز، کسایی که در شفاخانه است، عاملش مرضی فرق میکنه. یک تعداد اشخاص ایمیونو کامپرومایز یا ایمیونیتیشون پایین، به طور مثال مریضای ایدز، مریضایی که سرطان دارن و کیموتراپی میشن. در اینجا میکروب‌های باعث نمونیا میشه که در حالت نرمال باعث نمونیا نمیشه. بنابراین در نزد از این مریضا ما باید که فوق العاده محتاط باشیم. حتی معاینات انویزیو برای تشخیص مقدم باید ما در نزد از این مریضا انجام بدیم. متوجه شدین؟
این کلاسیفیکیشن به خاطر است، من چند سلاید را برای شما نشان میدم، به خاطر که ما بفهمیم کمیونیتی اکواید نمونیا به 3 شکل تقسیم میشه. یکی تیپیکال نمونیا. تیپیکال نمونیا عاملش استریپ نمونیا است، ایکس ریش لوبر نمونیا را نشان میدن. مریضا امراض تب بلند، پلوریتیک چست پین، پروداکتیو کاف، leukocytosis with dyspnea, lobar infiltrate on the chest X-ray. ای تیپیکال نمونیا عاملش استریپ نمونیا است و به صورت اکیوت می باشد، دفعتا نزد مریض پیدا میشه. تیپیکال نمونیا چیه؟ تیپیکال نمونیا معمولا سب اکیوت می باشد. معمولا مریضا درست است که تب یا چست پین می داشته باشند، اما تبشان کمتر است و فراموش نکنین اعراض اکسترا توراسیک، اکسترا پولمونری، به طور مثال مریض سردردی می داشته باشه، مریض امراض کانجنکتیوایتس، امی منظمه هایش فوق العاده احتقانی می باشه، ایصالات می باشه، دردای بطنی می داشته باشه، جوینت پین می داشته باشه. اسپریشن نمونیا در اشخاص پیدا میشه که تشوشات شعوری نزدش پیدا شده، به طور مثال سکته های دماغی بعد از عملیات ها، پست آپ، دنتال ورک آپ. البته ما این سلاید را چند تای دیگه شما برشون گفتیم که کمیونیتی اکوای نمونیا است. کمیونیتی ماش تیپیکالش امو پروداکتیو کاف، فیور، لوکوسیتوسیس، دنس انفیلتریت، لوبر انفیلتریت میباشه. ببینید در عامل مرض مطالعات نشان میده که ما اگر تیپیکال نمونیا داشته باشیم 40% استریپ نمونیا در اینجا رول داره، 10% هم اتیپیکال، به طور مثال کلامیدیا، مایکوپلازما، وایرال و 30% یا 15% دیگه وایرال. بنابراین اگر ما استریپ و اتیپیکال کاور کنیم این مریضا در روز اول خوب میشن. این بسیار مهم است. یادتان باشه که در نوزوکومیل نمونیا اینطور یک چیز نمی باشه. اینجا نشان میده نوزوکومیل نمونیا که در محیط طبابت، در هلت کیر پروفشنال، در ساحه مراکز صحی مریض میره، عامل مرضی را از اونجا میگیره. به طور مثال هاسپیتال اکوایرد نمونیا، یعنی مریض در شفاخانه بستر شده، امراض یک شکستگی یا امراض سوختگی، بعد از 48 ساعت بستر شدن دفعتا نزد مریض تب بلند، پروداکتیو کاف، انفیلتریت این دی چست اکس-ری، ایره به نام هاسپیتال اکوایرد نمونیا یاد میکنه. ونت اسوسییتد نمونیا، این ونتیلیتر است. مریضایی که رسپیراتوری فیلر می داشته باشن انتوبیت میشن، با ونتیلیتر کونک میشن. مریض توسط یک مرض دیگه در داخل شفاخانه بستر شده، به طور مثال سوختگی، به طور مثال شکستگی، یا به طور مثال اپندیسایتس. نه، مریض رسپیراتوری فیلر انتوبیت شده به خاطر دیگه مشکل، نه به خاطر نمونیا. 48 تا 72 ساعت بعد از انتوبیشن نزد مریض نمونیا پیدا میشه. این به نام ونت اسوسییتد نمونیا میشه. و یک نکته دیگه به نام هلت کیر اسوسییتد نمونیا یا مربوط مراکز سی. به طور مثال مریضان به همودیالیز یونت میرن، هر هفته 2 بار یا 3 بار در دیالیز یونت میرن، یا از نرسینگ هوم ها نزد شما مراجعه میکنن، یا در 3 ماه گذشته 2 روز در شفاخانه بستر شدن، و یا ای که آنتی بیوتیک استفاده میکنن. این به نام هلت، به نام نوزوکومیل، به خاطر که عامل مرض گرام نگاتیو و استاف می باشه. در نزد از این مریضا ما باید گرام نگاتیو و استاف کاور کنیم. البته امیدوار هستم که شما آوازم هم داشته باشین، امیدوار هستم که شما سلایدای ما هم داشته باشین، امیدوار هستم که با ما باشید، خسته نشده باشین. دکتر صاحب هاشمی اگه برای ما یک سیگنال بدین که سلایدا رو میبینن، آوازم هم میشنون و یا خدای نخواسته دیسکانکت شدیم. سلامت باشین استاد بزرگوار، ممنون رای ارزشمندتان. بله، هم صدایتان داریم، هم سلاید را داریم، به همگی مستفید میشیم از صحبت ارزشمندتان. تشکر. یک جهان سپاس. برای اینکه خسته نشین من یک فکایی میگم براتون. یک نفر در بام بالا شده بود و گودی پران بازی میکرد. این گودی پران خود جنگ انداخت و در از پسکایی میرفت، دفعتا در اولی امسایه افتید. بچگکش چرخه برش گرفته بود. شاید شما در افغانستان میبینید گودی پران بازی زیاد است. این آدم در اولی امسایه میفته و میبینه که اونجا خانم امسایه کالا میششت در کدام تشت.
این بچه یک صدا میکنه که خاله جانم بابه ما خوبته. میگه برو بچه ما بابیت را آزادی گرفتیم. با هر صورت از اینکه بیدار شوین، فکرتان کمک یک نفس عمیق بکشین. گفتیم که یکی تیپیکال نمونیا است. تیپیکال نمونیا عاملش استریپ نمونیا است. مریضا پروداکتیو کاف دارن، فیور تاو دارن، پلورتیک چست پین دارن، لوکوسیتوسیس دارن و لوبر انفیلترید در چست اکسری و اکیوت است، دفعتاً پیدا میشه. عاملش استریپ نمونیا. دوم اتیپیکال نمونیا. اتیپیکال نمونیا سب اکیوت است، از یک هفته به این طرف نزد مریض پیدا شده. تو مریض فوق العاده بلند نیست، مینیمال سپیوتوم یا سپیوتوم نمی داشته، صفایشان کاملا خشک می باشد. اگر شما در نزد مریضا اکسری کنین، اکسری پچی انفیلتریت و انتستیشن و لوکوسیتوس بسیار شدید هم ندارن، خصوصا در وایرال انفکشن لمفوسایت ها بلند میرن. یادتان باشه مریضایی که نزد شما مراجعه میکنه 60 تا 70% تیپیکال نمونیا، عاملش استریپ نمونیا. 30% مریضایی که نزد شما مراجعه میکنه ایتیپیکال می باشه، عامل مرض ویروس، مایکوپلازما، کلامیدیا، لیجنلا. گفتم که اشخاص مسن و یا اشخاصی که حالت شعوری خود از دست میتن و یا سکته های دماغی، اگر شما در حالت اناتومی فیزیولوژی به خاطر داشته باشین، در این کارتون توجه کنید. در قسمت خلف بلعوم دهن ما و شما یک دروازه‌گک وجود داره به نام اپیگلوتیات میشه. در زیر اپیگلوت دو سوراخ هست، یک سوراخ در قدام که به تریکیا ختم میشه، یک سوراخ در خلف که به مری ختم میشه. وقتی که شما مواد غذایی رو میگیرین، میبلعین، یعنی میخورین مواد یا نان میخورین یا آب مینوشین، اینمی اپیگلوت یا دروازه طرق تنفسی یا سوراخ تنفسی یا سوراخ طرق تنفسی که به تریکیا اینو بند میکنه. تمام مواد غذایی به بسیار آسایی در جهاز هاضمه مری و معده میره. وقتی که تنفس میکنین این دروازه دیگر رو بند میکنه که به خلف است، دروازه قدام که به ریه ها میره این باز میکنه. به این شکل شما فیزیولوژی طرق تنفسی رو میفهمید. اینال وقتی که اینمی دروازه درست کار نکنه، به طور مثال استروک باشه، مریض استفراغ داشته باشه، سیژه و یا عملات مرگی باشه، استفراغات داشته باشه، پست آب باشه، دنتال ورک آب باشه، یک مقدار سیکریشن و مواد غذایی در اثنای خوردن میتونه که در داخل طرق هضمی، یعنی در اینجا شما اسپریشن نمونیا رو بسازه. در اینجا فراموش نکنیم ما باید انیروبیک کاور کنیم که بسیار مهم است و خصوصا در اشخاص مسن دیده میشه. یادتون باشه که در اشخاص مسن، در پدرکلان ها، در مادرکلان ها، اشخاصی که 70-80 سال معمولا همراه نواسه ها مصروف می باشن، اما یک روز شما متوجه میشین که یک حالت تبدار و تشوشات شعوری، امی پدرکلان و مادرکلان نمیفهمه که در کجا هست، نام شما را فراموش میکنه، نمیفهمه کدام طفل شما را نامش بگیره. اینمی خودش دلالت، یعنی تغییرات حالت شعوری در اشخاص مسن همراه با تب دلالت به نمونیا میکنه. توجه کنین که اینمی کفایت میکنه که مریضان به شفاخانه و نزد دکتر برسانین و اکسری کنین و آنتی بیوتیکی که انیروبیک کاور کنه نزدش شغلان کنین. از نقطه نظر اسباب گفتیم باکتریال، وایرال، مایکوباکتریال، یعنی توبرکلوسیس، فانگل، پارازیتیک انفکشن که یاد شما باشه. البته گفتیم تیپیکال و ایتیپیکال نمونیا را صحبت روش کردیم. در ایتیپیکال نمونیا بسیاری وقتا اکسترا پولمونری سیمپتوم مثل سردردی ها، جاندردی، دردای بطنی، استفراغات، اسهالات پیدا میشه. در اشخاص مسن حالت کانفیوژن پیدا میشه که خدمت شما عرض کردیم. یاد شما باشه که از نقطه نظر معاینات فیزیکی معمولا مریضا تبدار میباشن، تاکیپنیا، تاکیکاردیا، سنترال سایانوسیس، هایپوتنشن، فشار خونشان پایین میشه، تغییرات حالت شعوری و در اثنای تنفس شما میبینین خصوصا در شکل‌های پیشرفته مریض using accessory muscle در اثنای تنفس. یعنی شما در وقتی که متوجه برادر و خواهرتان میشن شما احساس میکنین که اونا هیچ تنفس نمیکنن، هیچ کدوم چیزی دیده نمیشه، اما وقتی که نمونیا پیدا شه شما احساس میکنین که با مشکلات اینا تنفس میکنن و حالت کانفیوژن هم نزدشون پیدا میشه. از نقطه نظر معاینات فیزیکی اگر چی کنین، قرار کنین، دلنس در نوع دیده میشه، اگر ازغا کنین، برانکل بریت ساوند، کراکلز، اگر جست کنین، انکریس ووکال فریمیتیوس، ایگوفونیا، پلورال
رپ در اثنای معاینات فیزیکی شاید شما بتونین که نزد مریضا تحریک کنین. معاینات لابراتوری معمولا اگر یک مریض نزد شما برای نمونیا مراجعه میکنه، جوان میباشد، کوموربید نمی داشته باشه، حالت عمومیش خوب می باشه، ما به مریضا زترومکس، کوینلون یک آنتی بایوتیک میتین، مریض رخصت میکنین، ضرور نیست که معاینات لابراتوری انجام بدین. اما مریضایی که وضعشان خوب نمی باشه و شفاهانه شما اونا رو بستر میکنین، ما سپیوتم گرام استین و مریضایی که اپر لوب ماوشده باشن، یادتان باشه اپر لوب سباکوت کرونیک از یک ماه دو ماه نایت سویت ویت لاس، در اون وقتا شما اشتباهی توبرکلوز میکنین. AFB استادی مریضایی که ایمیونو کامپرومایز باشن برای فانگس کاوچ استادی کالچر هم میفرستیم. در چست اکسری معمولا وقتی که تیپیکال نمونیا می داشته باشین، خود الویولا امرای چرک پر میشه، سفید نشان میده، برانکوگرام به این شکل به بسیار وضاحت دیده شده، میتونه فراموش نکنید. نشان میده رایت اپلو، میبینین اینی رو به نام برانکوگرام میشه تیپیکال نمونیا. رایت اپلو معمولا پروداکتیو کاف، فیور، لوکوسیتوسیس، دیسپنیا دیدن. این رایت میده لوب نمونیا را فراموش نکنین. این رایت لوب نمونیا را ما یک تاپیک دیگه داریم به نام اکس ری فایندینگ. لطفاً در سایتی که من خدمت شما نشان دادم برین، در اونجا اکس ری ها را ریویو کنین. بعد از او شما تمام مریضایتان میتونین اکس ریش و بسیار آسانی بخونین. البته اینجا برانکو نمونیا رو نشان میدیم، پچهای مختلف نشان داده شده. این ببینین ایتیپیکال نمونیا انترستیشال معمولا در کووید 19 اینو تو یک شکل میبینید که من که خیره رنگ و تو دنس انفلتریتر که میخواین ببینین در اونجا دیدن میتونین. البته اینجا یک کات اسکن تیپیکال نمونیا ببینین برانکوگرام اینجا کامل کانسولیدیشن. اگر در سلاید اول الویولات چرک پر شده، یک کمک پلورالی فیوژن هم در اینجا دیده شده میتونه. معاینات لابراتوری که در از مریضا ما میکنیم معمولا CBC میکنیم، لوکوسیتوزیس دیده میشه، در وایرال انفکشن، لامفوسایت در کووید 19 لامفوسیتوزیس دیده میشه. البته BMP یعنی شوگر و الکترولایت مریض تعیین میکنین، اکسیژن پلس اکسیمتری میکنین، اولتراساوند میکنین که مریضایتان افیوژن نداشته باشه. مریضایی که ایمیونو کامپرومایز هاست دارن، به طور مثال مریضای ایدز و یا مریضایی که سرطان دارن کیموتراپی میگیرن، در اونا بسیار باکتریایی که در حالت نرمال در جوف دهن ما موجود میباشه و نزد ما شما کدام مشکلات ایجاد نمیکنه، در نزد از اونا میتونه که باعث نمونیا. اگر در این خاطر ما در نزد از این مریضا بسیار انویزیو برانکاسکوپی میکنیم، پلورال تپ میکنیم، تا لانگ بایوپسی میکنیم که ما در ادرار مریضا معمولا یورینری اسپسیفیک انتیجن فور لیجنلا و همچنان استریپ که بسیار با سرعت تشخیص میکنن مریضایی که اتیپیکال می داشته باشن و همراه ایوانات به تماس می باشه. سیرولوژیکال تست در نزد مریضا انجام داده میشه. یک نکته بسیار مهم دیگه، وقتی که مریض همراه نمونیا پیش شما مراجعه میکنه، سوال پیدا میشه که آیا ما مریض از معاینه خانه خود رخصت کنیم یا در شفاخانه بسترش کنیم یا در ICU اینتنسیو کیر یونیت بستر شود. سیویریتی اندکس، شدت مرض، کلاسیفیکیشن های مختلف موجود است در کتاب ها. ما یکی از اون که بسیار معمول است و در پرکتیک از او استفاده میشه خدمت شما و توسط امریکن کالج آف چست فیزیشن و بریتیش توراسیک سوسایتی اپروو شده، امروز شما شریک میکنه. بسیار آسان و بسیار مهم است. این میتونین بیاد داشته باشید. به نام کورب 65 یاد میشه. C از confusion یعنی تغییر حالت شوری، U از یوریمیا، بیون و کراتین بلند رفته، R از respiratory rate more than 30 per minute، B از blood pressure hypotension وقتی که systolic blood pressure کمتر از 90 باشه، 65 عمر مریض بالاتر از 65. هر کدام از این یک میتن. ببینید C1 اگر یکی از این مثبت باشه، اگر هیچ مثبت نباشه جوان باشه او رو خانه روان میکنین. اگر یکی از این مثبت باشه به شفاخانه بسترش میکنین. اگر دو تا و سه تاش مثبت میباشه، یکیش اگر مثبت باشه وفیات در حدود 1.9%، اگر دو تاش مثبت باشه 9%، اگر سه تاش مثبت باشه 22%. بنابراین این نکات بسیار مهم است که شما باید داشته باشین. اگر مریضایتان دو تا یا سه تاش مثبت میباشه باید در ICU اونا را بستر کنین که از نزدیک زیر مراقبت های جدی باشه. گفتیم اگر مریض
رخصت میکنین ازیترومکس، داکساسیکلین، کلریترومایسین کفایت میکنه برای 5 روز مریضتان آنتی بیوتیک میدین. مریض جوان است، نه سلفه داره، تو داره، هیچ مهم نیست، رخصتش میکنین. اما اگر مریض گفتیم 2 تاش میباشه ما در شفاخانه بستر میشه، اما در آی سی یو نمیباشه. معمولا ما از respiratory fluoroquinolone استفاده میکنیم که البته میتونین از بیتا لاکتم third generation cephalosporin plus macrolide هم استفاده کنید. اگر در آی سی یو از کامبینیشن تمام ادویه استفاده میکنید. البته بعض وقتا مریضایتان اگر سویدوموناس انفکشن داشته باشه باید که از انتی سویدوموناس انتی بایوتیک که third generation cephalosporin امینوگلایکوزاید استفاده کنید. مریضایی که متاسیلین رزیستنت استافیلوکوکوس، معمولا این عاملای مرض، این پاتوژن ها در داخل شفاخانه ها پیدا میشه. معمولا از وانکومایسین و لینوزولایت استفاده میکنیم. چند نکته درباره پریونتیو یا وقایع مرض. فراموش نکنین گفتیم سیگارت و الکل در جمله اسبابش است. عمر مریض شما نمیتونین کم کنین. مادر کلان 90 سال است یا 80 سال است، او هموش میمونه. اما اگر کسی سیگارت میکشه و یا کسی که الکل میخوره، او رو ما میتونیم که توصیه کنیم که لطفاً از این دیگه استفاده نکنیم. واکسینیشن بسیار مهم است. نوموکوکل واکسین و یادتان باشه کووید 19 واکسین هم فعلا استفاده میشه. مال نوتریشن، اگر نوتریشنشان خوب نمی باشه متوجه نوتریشنشان باشین. اگر شما تشخیص لیژیونلا میکنین، چون مرض لیژیونلا اینا معمولا از طریق آب، منابع آب مثل شاور، مثل آبی که شما استفاده میکنید، تانکای آب، در اونجا معمولا اینا شنمو میکنن. بنابراین این ما معمولا در نیویورک به استیت راپور میتیم. اگر توبرکلوز هم باشه که یعنی با دیگه اشخاص انتقال کنه، ما او رو به استیت راپور میتیم. لیژیونلا مخصوصا با استیت میره، آبای اون منطقه را چک میکنن که اگر مشکلات پیدا شه او رو پاک سازی میکنن. اگر شما خدای ناخواسته این کارا را که من خدمت شما عرض کردم نکنین، یک سری کامپلیکیشن ها، اختلالات مثل امپیما، پرنمونیک فیوژن، یادتون باشه برونکوپلورا فیستولا، اورگانایزینگ نمونیا، برونکیکتاسیس، دیپ ون ترومبوزیس، پولمونری امبولیزم در نزد مریضا دیده میشه. دکتر صاحبای محترم، پروفسور صاحب خسته نباشید. میخوام براتون بگویم که امین اکنون به طور زنده 700 نفر به شکل کانتریبیوتور و 300 هم به شکل غیر کانتریبیوتور، 1000 نفر جمع گوگل میت و 200 هم از طریق یوتیوب برنامه تان به شکل لایو میبینن. خسته نباشید پروفسور صاحب. از شما یک جهان سپاس میکنم. خداوند اجر عظیم نصیب شما سالانگیز به محترم و کسان دستن در کاران این پروگرام شما کنه. ما میتونیم توسط تل مدیسن در داخل افغانستان مریضایشان ببینیم، مریضایشان تشخیص کنیم، مریضایشان کمک کنیم، چون افغانستان یگانه مملکت است که در 40 سال 50 سال گذشته یک تعداد زیاد از کادرهای علمی ما متاسفانه مجبور به مهاجرت شدن که همگی ما و شما در اون جمله هستیم. بنابراین این وظیفه ایمانی و وجدانی هر یک ما و شما می باشه که ما و شما تا حدود امکان بتونیم در خدمت مردم خود باشیم. نکته دیگری که میخواستم خدمت شما عرض کنم هیست که ما یک سلسله قهرمانان اصیل افغان داریم که او استادای بزرگوار ما بودن. اینا دکتر صابر کمال که اینا پروفسور ENT گوش و گلون در شفاخانه مستورات سابق میوند جدید استاد ما بودن. خداوند اینا رو مغفرت کنن. من 2 روز پیش امروز یکی از دکتر صاحبا، من خبر نداشتم، در جرمنی صحبت کردم، گفت صابر جان وفات کردن. اینا رو برایشان ما دعا میکنیم، در جنت ها برایشان باز باشن. اینا قهرمانان واقعی مردم شریف افغانستان بودن. خواهران ما میتونن که جاهای اینا رو بگیرن. ما همیشه در سیمینارهای خود یک شخصیت بزرگ، یک استاد بزرگ خود معرفی میکنم که جوانا باید با اونا آشنایی پیدا کنن. در ختم ما از تمام مسئولین جوان خواهش میکنم که تاپیکایی را که اونا علاقمند هستن با embobriwan@yahoo.com ایمیل ماست، واتساپ ما
+1 کد امریکاست 201-873-7418. اینا میتونن امرای ما و همچنان صفحه فیسبوک ما در یه بار شما نشان داده شده که البته شما میتونین در اینجا ما نظر و خواست دکتر صاحبای جوان از داخل وطن ما همیشه در خدمت شما هستیم و امیدوار هستم که ما تانسته باشم نقاط پرکتیک نمونیا را خدمت شما تقدیم کنم. گفتم با تاریخ 21 می 12 بجه ظهر ما میخوایم، چون دکترای شفاخانه پیور سیمینار کیس پرزنتیشن دارن، میخوایم که تعداد کیس های نمونیا را شریک بسازم. دکتر صاحبایی که در این سیمینار همراه ما شریک شدن میتونن در اون سیمینار هم همراه ما همراه باشن. از شما بازم تشکر میکنم. ما منتظر سوالات شما می باشم. یک جهان سپاس. تشکر. سخت نگیر، رونق عمر جهان چند صباحی گذر است. دل اگر می شکند، گل اگر می میرد و اگر باغ به خود رنگ خزان می گیرد، همه هشدار به توست. سخت نگیر، زندگی کوچ همین چلچله هاست، به همین زیبایی، به همین کوتاهی. جهان سپاس از ارائه ارزشمندتان استاد بزرگوار. واقعا خیلی موضوعات مفید بود و خیلی هم مختصر ارائه کردین. همه محصلین استفاده کردن. همین فیلانه که بیش از 800 شرکت کننده در گوگل میت هست و صدها بیننده لایف یوتیوب که همین فیلان تماشا میکنن برنامه. واقعا یک جهان ممنون ارائه ارزشمندتان و ممنون از اینکه وقت گذاشتین و به برنامه حاضر شدین. بخش شخص سوالات هست. از همکاران عزیز تقاضا دارم که مایک ها را باز بکنن و از محصلین عزیز هم تقاضا دارم دکتر صاحبان گرامی که سوال دارین شما لطفا منتظر باشین. من نامتان را به خوانش میگیرم. گفتم این تا زمانی که من نامتان را صدا نکردیم لطفا مایک روشن نکنین که برنامه خلال میشه. باز اگر هر عزیزی مایک روشن بکنه بدون از اینکه نامش صدا شده متاسفانه که از برنامه اخراج میشه. لطفا متوجه مایک هایتان باشین. در حال حاضر مایک برای تمامی اشتراک کنندگان باز است و هر عزیزی که سوال داره دستایتان بالا بکنین. من نامتان را به خوانش میگیرم. میکنین که یک سوالتان را کوتاه مطرح بکنین. همکاران گرامی لطفا دست را پایین نکنین. سلامت باشین. سوال اول را می داشته باشیم از بانو امینه از دانشکده طب معالجوی. با سلام و وقت بخیر. انشالله که همه صحت سلامت باشیم و تشکری خاص از جناب استاد گرامی به خاطر ارائه سمینارشان. سوال ما در مورد ایست که چطور میتوان فهمید که نمونیا ویروسی است یا باکتریایی، یعنی چی نشانه های به خاطر فرق از اینا وجود داره. و سوال دیگه، واکسین های مانند پنوموکوک و همچنان انفلانزا چقدر در جلوگیری از نمونیا مؤثر بوده میتونه؟ با تشکر از استاد گرامی. سلامت باشین. دکتر صاحب سوالات را یک جایی بگیرم پاسخ میدین یا همین قسم یک سوال؟ مایکتان آف است. جوابشان بسیار کوتاه است. دکتر صاحب تشکر از سوال فوق العاده مهم شما. ما گفتم وایرال نمونیا اتیپیکال نمونیا می باشه. اتیپیکال نمونیا سب اکیوت می باشه. اکسترا پولمونری سیمپتوم، به طور مثال مریض کانجانکتیوایت می داشته، سردردی می داشته باشه، زکام شما دیدین که سلفا میکنن، رنینگ نوز، آب بینی، گلودردی می داشته باشه، این وایرال نمونیا به این شکل. چست اکسریشن انترستیشن، لوکوسیتوز ندارن، لمفوسایت کانتشون بلند میره، این وایرال است. دیگه باکتریال نمونیا، پروداکتیو کاف، فیور، لوکوسیتوسیس، پلوریتیک چست پین، لوبر انفلتریت، اکیوت در ظرف یکی دو روز پیدا میشه. بسیار تشخیصش آسان است و یکی و دوم دیگه واکسینیشن فوق العاده مهم است. خصوصا واکسین یک در 6 سال یکی ما برای نمونیا، نوموکوکل نمونیا میکنیم، اشخاصی که ایمیونیتیشون انتکت است، و برای فلو هر سال ما واکسین میکنیم. برای کووید 19 ما خودم 2 ماه پیش 3 ماه پیش واکسین کردم. تشکر. و فوق العاده موثر است، فوق العاده موثر است، برای اینکه امکان داره که شما هنوز هم میکروب پروتکت 100% پروتکت نمیکنه، میکروب میگیرین، اما با یک صفحه خفیف خدای ناخواسته باکتری یا کامپلیکیشن اختلاطاتش از یا جلوگیری میکنن. تشکر دکتر.
سلامت باشین. تشکر میکنم پروفسور صاحب بزرگوار. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو مینا امینی از دانشکده استوماتولوژی. مینا. بله، سلام علیکم جناب رئیس صاحب پانتون و دکتر صاحب محترم. من سوال می بوده که یک نوع مریضی جلدی گرفته پست بدن مینا که چی میگن این مریضی به نام تنه به نام گال. بعد این خیلی میخوره و پست بعد مثل دانا هولی بریه تمام بدن ما بیرون شده و این خیلی خارش میده. بله، من میخواستم من طریق درمان پیش دکتر جلدی هم مراجعه کردم ولی کدام چی نتونستم از اونا بگیرم، یعنی نتیجه نگرفت. از پیش دکترها جلدی خیلی مراجعه کردم، یعنی یک دکتر هم نه چندین تا. حالا میخواستم از شما بپرسم که میتونم مثلا میشه شما بریم یک توصیه بکنیم یا اسم یک داروی یک دوای یک چیزی بریم بگیم که دکتر صاحب محترم واکنه شما آزرده نشین. ما دکتر پولمنری و آی سی هستم در امراض جلدی. شما باید یک دکتر جلدی را ببینین. اگر شما خواستین برای من تماس بگیرین، من یکی از دکتر صاحب رو با شما معرفی میکنم که اونا از نزدیک شما را معاینه بکنن و نظر بدن. من نمیخوایم غیر از رشته خود در رشته های دیگر دخالت کنم. البته دکترای بهتر از مکره در قسمت جلدی موجود است. تشکر. سوال بعدی. سلامت باشین دکتر صاحب بزرگوار. محصلین عزیز لطفاً این نکته را در نظر داشته باشین وقتی سوال مطرح میکنین سوالاتتان مرتبط به موضوع برنامه باشه. لطفاً خارج از موضوع برنامه سوال مطرح نکنین. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو فریبا مشفق دورانی. با سلام و درود حضور محترم مسئول محترم دانشگاه آنلاین زن و پروفسور صاحب گرامی، تشکر از اینکه با موضوعات خیلی مفید ویبینار آغاز کردم و خیلی مفید و ارزشمند بود. میشه که می سلایدا استاد ما داشته باشیم به شکل عمومی و دیگه امراض غیر از نمونیا، امراض تنفسی که در کل می باشه، ما میشه که مثلا یک رقم پول ارتباطی داشته باشین که سلایدا یا مثلا ایده که خلاصه کردن استاد محترم پروفسور صاحب، اینا رو ما از مو چی برنامه‌ای که مثلا اونا توضیح دادن که از این باید بگیرین، میشه که بگیرین. امکان داره مثلا از او بگیریم. ما مثلا همین موضوعاتی که اونا خلاصه میکنن به شکل فشرده ای اندازه مقبول به عرضه میکنن، ما میتونین این رو داشته باشین. تشکر. دکتر صاحب فریبا جان، سلام خدمت شما. یک جهان سپاس از سوال فوق العاده مهم شما. سلایدهای امروز ما همراه دکتر صاحب هاشمی شریک ساختیم، میتونه در خدمت شما داشته باشن. اگر شما لطف کنین در اموس لینک ما مراجعه کنین، در حدود 2000 ویدیو از تمام امراض داخله، نه تنها پولمونری و آی سی یو، تمام امراض داخله که در پروگرام‌های ترینینگ رزیدنسی امریکا درس داده میشه، ما او رو به فارسی ویدیو ساختیم، در اونجا داخل شده و همچنان یک سلسله ویدیوها به زبان انگلیسی هم موجود می باشه. در مون لینک اگر نداشتین همراه ما تماس بگیرین، من لینک همراه شما شریک میکنم. هم به تلگرام است و هم در یوتیوب. شما میتونین یک کتابخانه، یک گنجینه علمی داشته باشین که روز یک دانش اگر شما بشنوین تمام مشکلات شما را حل میکنه. از سوالتان تشکر. امید هستم که دیگه دکتر صاحب هم این سوال گرفته باشن. تشکر. تشکر میکنم دکتر صاحب بزرگوار، ممنونم. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو نیلاب عبدالی از دانشکده طب معالجوی. سلام خدمت همه حضار گرامی. به اجازه رئیس محترم و همچنان دکتر صاحب تشکری خاص دارم بابت ای که وقتشان را بر ما گذاشتن. دکتر صاحب محترم، سوال ما در رابطه به این بود که شما گفتین در اشخاص محسن یکی از نشانه های مرض نمونیا همین اختلال در شعورشان است. خب انسان هایی که مسن میشن، طبیعی است که انسان وقتی مسن میشه اختلال در شعورشان پیدا میشه. مثلا الزایمر میتونه داشته باشه، میتونه مشکل دیگه داشته باشه. در هر صورت امکانه ای است که نمونیا داشته باشن؟
دکتر سب نیلاب عبدالی تشکر. فراموش نکنین که معمولا وقتی که نزد مریضا الزایمر پیدا میشه او به صورت تدریجی پیدا میشه و شما میفهمین که پدرکلان و یا مادرکلان معمولا درست اکت نمیکنن. اما امونا هم اگر تب شدید نزدشان تب پیدا شود و حالت شعوریشان وخیمتر شود که هیچ از جای خود نخیزن، اون وقت است که شما هر تغییر در حالت شعوری امرا با تب که درجه حرارت شما میتونین در خانه چک کنین او را جدی بگیرین، به خاطر که تشخیص مقدم و تداوی مقدم پروگنوز یا انظار بسیار خوب داره. اگر شما نمونیا را 3 روز بعد 4 روز بعد تشخیص کنین او وقت است که دیگه متاسفانه وفیات فوق العاده بلند داره. بنابراین یادتان باشه تغییر حالت شعوری، همون آدمی که تغییر حالت شعوری داره دفعتاً ببینین که هیچ جای خود نمیخیزه، سابق میخیز، امرای تب بلند، درجه حرارت، فکر نمونیا باید در سرتان باشه. تشکر. سلامت باشین. تشکر میکنم یک دنیا استاد گرامی. سوال بعدی رو می داشته باشیم از آقای معروف عمر. اگر از استادان بزرگوار ما هستین بفرمایید میشنیم سوالتون رو. سلام علیکم. سلام خدا خدمت استاد بزرگوار و مسئولین محترم پانتون آنلاین زن تقدیم میکنم و تشکر میکنم از استاد محترم که واقعا یک سمینار خیلی عالی بود. اونا افتخار ما هستند، همیشه سمینارهای خیلی عالی را و مسلکای ما تقدیم میکنن. سوال ما است که استاد محترم اگر عامل سببی ویروسی باشه آیا ضررات به آنتی ویروس خصوصا در نزد اطفال و کاهلا وجود داره؟ اگر داشته باشه کدام آنتی ویروس چایس است استاد محترم؟ تشکر. دکتر سب معروف سمر، یک جهان سپاسی که از یکی از دکترهای فوق العاده خوب ما هستند که خدماتشان در مردم شریف افغانستان انجام دادن، در سمینارهای ما شرکت میکنن. به صورت عموم ما پیش از کووید ویروس جدی نمیگرفتیم و تداوی نمیکردیم و متاسفانه انتی ویرال های زیاد نیست. اما برای کووید 19 اگر شما تشخیص میکنین که تشخیص شما بسیار مشکل نیست، میتونین گوره تشخیص کنین به بسیار آسانی خود شما میفهمین. و همچنین یادتون باشه که اگر هرپس نمونیا در نزد مریض موجود می باشه معمولا ما از سایکلوویر استفاده میکنیم و تداویش معمولا برای 2 هفته تا 3 هفته می باشه. تشکر دکتر سب معروف. تشکر استاد محترم. سلامت باشین. تشکر میکنم از شما دکتر صاحب بزرگوار و همچنان از حضور ارزشمند دکتر صاحب سمر. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو هایده احمدی. مدیر صاحب بفرمایید. سلام و وقت بخیر خدمت رئیس صاحب گرامی، خدمت پروفسور صاحب محمد حکیم بابری و همچنین تمام محصلین عزیز. به امید صحتمندی شما هایده حمیدی هستم، محصل سمستر سوم طب معالجوی. از پروفسور صاحب 2 سوال دارم، چون یک سوال از سلایت بدم ذهنم اومد. علاماتی که در برونکو نمونیا وقتی که چرک از یک لوب به دیگر انتقال میکنه یا میره کدام علامات است و همچنین نقش سیستم ایمنی بدن در مقابل نمونیا چیز؟ فقط همین نقش خود سیستمی. ممنون از شما پروفسور صاحب گرامی. دکتر شب ناجر جان خدمت شما عرض کنم که برانکونمونیا وقتی گفته میشه که چرک از ایروی، خصوصا اگر شما در مراحل مقدم مریضتان تشخیص تداوی نکنین، مریض اپرایت پوزیشن قرار ندین، مریض چست پی تی نکنین، سکشن نکنین، خب نمونیا یک حالت چرکی است که ایروی از چرک پر میشه و ایروی مثل یک درخت است که قطع کرده باشه به صورت معکوس گذاشته باشه، آهسته آهسته از قسمت های پایینی به بالا و از طرف های دیپندنت، همونایی که به اصطلاح مریض میخوابه به اون طرف از یک لوب به لوب دیگه سرایت میکنه و چرک به اصطلاح به طور مثال posterior segment، به طور مثال lower lobe و بسیار آسانی از یک سگمنت به سگمنت دیگه تیت میشه، پچی انفلتریت و برانکونمونیا را میسازه. بنابراین اگر شما مریضای برانکونمونیا مثل نمونیا است، منتها یک مرحله است که پیشرفته تر می باشه. بنابراین وظیفه شما همی است که مریضا را به زودی تشخیص کنین، تداوی کنین، پوزیشن های درست بتین، چست پی تی بتین، سکشن کنین و با مو
و تداویتان اگر به صورت مقدم شود به این لوحه هیچ نمیرسین. تشکر دکتر صاحب ناجی جان. ممنونتون استاد بزرگوار. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو مدونا حبیبی از دانشکده ژورنالیسم. سلام خدمت همه استاد گرامی. من دو سوال دارم استاد جان. یکی اول برام امی علائم امونیا رو برام بگین که ما چگونه میتونیم در بدن خود علائمش مشخص کنیم که آیا بدن ما دچار امی مریضی شده یا نه. و دومش آیا کدام درمانی وجود داره مثلا در خانه اگر من حس کردم به این مریضی دچار شدیم یا مبتلا شدیم آیا من میتونم پیش از مراجعه به دکتر خودم وقایه بکنم در خانه؟ ممنون شما استاد گرامی. دکتر صاحب عبیبی، ما انشالله ویدیو توسط دانشگاه آنلاین زن ثبت میشه. لطفا شما ایره دوباره بس ببینین، دقت کنین، سلاید را با آهستگی پیش ببرین، چون ما وقت 40 دقیقه وقت داشتم. من کوشش کردم که یک سلاید را با سرعت پیش ببرم. علائم نمونیا تشخیصش کلینیکی است. تب بلند هر کدامش 20% است. تب اگر تنها تب داشته باشین احتمال نمونیا 20% است. پروداکتیو کاف، سرفه بلغمدار، دیگه 20%، 40%. لوکوسیتوسیس دیگه 20%، این میشه 60%. چست اکس ری لوبر انفیلتریت دیگه 20%، 80%. پلوریتیک چست پین، پلوریتیک چست پین یعنی وقتی که نفس میکشین طرف راستتان یا طرف چپتان یک درد شدید پیدا میشه، به نام پلوریتیک چست پین. هر کدامش 20% داره. اگر یکش داشته باشین 20%، دو تاش 40، سه تاش 60، چهار تاش 80، کلش داشته باشین 100%. بناهن شما اون متوجه. اما یادتان باشه که بسیاری نفرات شاید تب کنن تنها، شاید تبشان تنها یو آر آی باشه، زکام باشه، یک چیز دیگه باشه، گوش دردی باشه، سلولاید باشه، یک چیز دیگه باشه. یک نفر سلفه میکنه، شاید ازما داشته باشه. بنابراین یکی از او کفایت نمیکنه. شما کلش جمع میکنین و او احتمال نمونیا میره و زودترین فرصت شما میتونین مریضان تشخیص و تداوی کنین. تشکر دکتر صاحب عبیبی. تشکر میکنم دکتر صاحب بزرگوار. ممنونتان. دکتر صاحب همین فعلا 12 دست دیگه بلند است. هر وقت شما احساس کردین که کافی هست سوال گرفتن باز لطفا برای ما بگوین. ما با اساس زمان برنامه سوالات را میگیریم، اما هر وقت که شما احساس کردین که سوالات کافی هست باز برای ما بگوین، متوقف میکنیم. یک خواهش دیگه هم دارم دکتر صاحب، سوال کردن شرم نیست، شرم نکنین. ما براتون ایمیل هم نشان دادیم، واتساپ هم. لطفاً شما سوالاتتان هر قدر که باشه، هر شکلی که باشه به اوج نوشته کنین، برای ما روان کنین. ما در خدمتتان هستم. سایت براتون اشتراک میگذارم، معرفی میکنم، شیر میکنم و هم سوالاتتان جواب میگم. شما هر سوالی که داشته باشین، چون تعداد زیاد است شاید من نتونم برای کل سوالاتتان برسم و وقت پروگرامم فکر میکنم پوره شده. شما میتونید سوالاتتان روان کنین بر من، یا ایمیل یا واتساپ و یا فیسبوک، هر شکل که شما لازم میبینید. تشکر. بزرگوار هستین استاد گرامی. حالا فعلا سوال بگیریم، یک چند سوال دیگه یا که شما فرصتتان کامل شده؟ میتونین. ما به صورت عموم گفتم. بفرمایید. پروگرام به دست شماست. سلامت باشین. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو زهرا حسینی از دانشکده طب معالجه. سلام علیکم دکتر صاحب، شبتان بخیر. سلام خاص به رئیس صاحب. دکتر صاحب یک سوال داشتم. کلانم تقریبا 70 سال سن داره و مریضی قلبی هم دارن و نفس تنگی، و هر بار که مثلا هوا سرد میشه، مقدار هوای سرد مثلا احساس میکنن، خیلی زود مثلا به علائم تب و سلفه خلطدار و دردای بطنی دچار میشن و تب هم پیدا میکنن و بعضی علائم خیلی خراب دیگه واسشون خراب میشه و وقتی که به پیش دکتر هم میرن، دکتر فقط برشون زرقیات سیفتریاکسون میده و او هم که ضعیف میکنه و بسیار سرفشار میاد. آیا امکان داره که نیمونیا باشه؟ دکتر زهرا جان تشکر از سوالتان. شما درباره نیمونیا در اشخاص گریاتریک یا اشخاص مسن صحبت کردین. بسیار بله فوق العاده مهم است. اولی که شما میگین که پدر کلان شما نفس تنگی داره، باید که نفس تنگی در سن 70 سالگی در حالت استراحت موجود نباشه. یکی نفس تنگی داره، من فکر میکنم شاید که COPD داشته باشن.
شاید که ازما کامپوننتش نزدش موجود باشه. در غیر از او در حالت استراحت باید نفس تنگی در یک شخص 70 ما 70 سال هستم، ما هم 70 سال هستم، نفس تنگی ندارم، ما روزه پیاده روی میکنم. بنابراین باید موجود نباشه. اینا بسیار آسان است که دکتر معالج شما بگوین که نزد قبله‌گاه صاحب یا پدر کلان شما پرامتری انجام بدن که البته او میتونه تشخیص کنه که مریضان obstructive ventilatory dysfunction یعنی COPD و یا آزما شاید داشته باشن. و بله وقتی که مریضا آزما و یا COPD می داشته باشن با مجردی که درجه حرارت تغییر کنه میتونن به بسیار آسانی حتی بسیار یک نمونیای کم مشکلاتشون زیاد میکنن. از اون خاطر فوق العاده مهم است و سفت که شما گفتید تر جنریشن سفالوسپورین بسیار یک آنتی بیوتیک خوب است برای نمونیا، مفید است و من یقین دارم وقتی پوره میگیرن مؤثر واقع میشن. تشکر دکتر زهرا جان. ممنونتان استاد گرامی، سلامت باشین. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو نیلوفر عارفزاده. محصلین عزیز لطفاً با پاسخهایی را که استاد ارائه میکنن دقت داشته باشین که سوالات تکراری پرسان نکنید. بانو عارفزاده بفرمایید. سلام خدمت رئیس صاحب گرامی و عزیزان ویبینار و همچنان پروفسور صاحب گرامی. خب من به صورت خلاصه میپرسم، سوال می است که نکاتی که باید در تغذیه بیماران مریضی مد نظر بگیری یا رعایت کنی چیه؟ ممنون. دکتر صاحب نیلوفر جان تشکر. شما سوالایی میکنین که فوق العاده مهم است. ما یک سمینار داشتیم فکر میکنم ماه گذشته به نام نوتریشن، تغذیه در مریضا. این فوق العاده مهم است که شما به مقدار کالری ضروری خصوصا در اشخاص مسن که ضرورت است برشان باید برسانین. خب متاسفانه در افغانستان مسائل مالنوتریشن زیاد است. ویتامین دفیشنسی خصوصا ویتامین دی ما بسیار تاکید میکنم چون مطالعه نشان میده که در ممالک شرق میانه حتی در هندوستان، پاکستان، من فکر میکنم افغانستان بیش از 50% مردم ما و شما ویتامین دی دفیشنسی دارن. حتی خودتان همین خود جوانم که هستین شما لطفاً ویتامین دی لولتان چک کنین. من فقط چند روز پیش یک دکتر صاحب می سوال شما را کرده بود، من پرزنتیشن از طریق فیسبوک نشر کردم. یک دفعه امور شما ببینید فوق العاده مفید است، شاید برای فامیل شما، برای خود شما همگی. ویتامین دی چرا مردم افغان ویتامین دی دفیشنسی دارن؟ به خاطر که ویتامین دی 80%ش توسط شعاع آفتاب گرفته میشه و معمولا مردم غربی اینا میرن در تابستان در لب بر برهنه میشن و خود هفته میتن ویتامین دی خود به این شکل اینا میگیرن. اما ما شما میفهمید نظر به مسائل کلچر و ایگپا ما شما کوشش میکنیم که اجاب بسیار کار خوب میکنیم، اجاب میپوشیم دیگه بنابراین ما ویتامین دی دفیشنت 20% از طریق مواد غذایی مثل ماهی، تخم، شیر، لبنیات از اینا پیدا میشه که متاسفانه وام بسیار قیمت از در افغانستان میسر نیست. بنابراین ما از شما خواهش میکنیم که لطفاً کسایی که با آواز من امروز گوش میتن لطفاً یک بار شما ویتامین دی لولتان چک کنید. اگر ویتامین دی لول شما کمتر از 30 نانوگرم است به نام دفیشنسی یاد میشه. متوجه باشین. اینال شما کوشش کنید که ویتامین دی بسیار ارزان است، در مارکت ها موجود می باشه. لیول ویتامین دی خودم و فامیلم خصوصا اشخاص مسن در 50 برسانید. از 50 به بالا اگه شو 60 70 شو تاثیرات ضد میکروبی داره، تاثیرات ضد کنسری داره، تاثیرات ضد امراض عصبی داره. شما یک خدمت بزرگ برای خود و برای جامعه تان میکنین که ویتامین. لطفاً همون ویدیو را یک دفعه ببینید. تشکر. یک جهان ممنونتان دکتر صاحب بزرگوار. سوال بعدی از بانو لینا سخیزاده از دانشکده قابلگی. سلام علیکم خدمت مدیر صاحب و همچنان پروفسور صاحب. سوال من این بود که اگر سلفه مکرر داشته باشی همراه برغم و همچنان تب شدید های ای دارای مثل مریضی آمونیا می باشه یا نه؟ یاد شما باشه که مریضای برانکیکتاسیس من یک پریزنتیشن دارم در سمینار ما موجود است، لطفاً ببینید. مریضای برانکیکتاسیس معمولاً چون تخریبات در طرق
یا همین شجره تنفسی پیدا شده به صورت دوامدار ایرورسیبل است، یعنی همیشه باقی میمونه. اینا نمیتونن که سکریشن خود کنترل کنن. معمولا صبحانه از خواب که میخیزن سرفه میکنن، یک مقدار زیاد بلغم بیرون میشه به صورت دوامدار. اینال امرای که حب علاوه شود 100% دلالت به انفکشن میکنه، دلالت به انتان میکنه. امکان داره که برونکیکتاسیس باشه، امکان داره برونکایتس باشه، امکان داره نمونیا باشه. و اگر باز خواستین که نمونیا اگر اکسری کنین باز اوجه انفیلتریت نشان بده، دلالت به نمونیا میکنه. تشکر دکتر صاحب لینا جان. تشکر از سلامت باشین. سوال بعدی از بانو ناجیه صافی از دانشکده طب معالجه. بانو ناجیه صافی از دانشکده طب معالجه. سلام علیکم دکتر. من ناجیه صافی هستم، محصل 15 طب معالجه سمستر 4. سوالم از پروفسور سیدی است که طرف چپش یک طرف چپش فلج داره. میشنوید صدای ما داره؟ بله بفرمایید. صدای ما داره؟ بله. پدرم سوال ما از پروفسور سیدی است. پدر ما طرف چپش یک طرف چپش فلج داده. فشارش همی رمضان 2 ماه میشه که فشارش بالا رفت، 250 شد و بعدا نالم تا ضعیف است دیگه. دکتر صاحب فیضی، دکتر صاحب صافیان و میشه که تخلص میکنم. خب بر صورت دکتر صاحب محترم، فشار خون مثل یک بم است که شما در جیبتان او را کاری میکنه، در جیبتان همراهتان همیشه موجود میباشه. بناهن شما باید همیشه فشار خون خود کنترل کنید، یا از اعضای فامیل فشار خون به صورت دوامدار شما باید زیر کنترل داشته باشین. و خوشبختانه با پیشرفت تکنولوژی حالا فشار خون $20 $10 $15 شاید در فارماسی های شما باشه که پورتیبل است، که شما میتونین 2 بار 3 بار. فراموش نکنین که فشار خون در آلات مختلف فرق میکنه. به طور مثال اگر شما اعصابتان خراب میشه، یک حالت تهیج براتون پیدا میشه، فشار خون بلند میره. اگر شما اکتیویتی میکنید فشار خون بلند میره. شما باید چند بار در جریان روز، صبح، چاشت، شام از قبلگاه صاحب فشار خونشون چک میکردیم و نگذاریم که فشار 250 فوق العاده فشار بلند است. باید فشار قبلگاه صاحب در حدود 130 120 بر 80 باشه. بناهن فشار خونشان شما چک میکنین و دوای لازمه میتین برایشان. یادتان باشه که فشار خون همراه یک دوایی تجربه شخصی خودم است. فشار خون همراه یک دوا بسیار نادر است که زیر کنترل بره. معمولا 2 دوا ضرورت می داشته باشین، کامبینیشن 2 آنتی هایپرتنسیو مدیکیشن شما ضرورت که فشار خون شما را زیر کنترل نگاه کنه. و باید که فشار خون محترمه و از تمام کسایی که همراه ما هستند، حالا فشار مشکل نیست، شما کلتان دکترها آینده افغانستان هستین، حالا فشار باید در خانه داشته باشین، ترمومتر باید در خانه داشته باشین. و به این شکل شما نه تنها از اعضای فامیل خود، از دوستا که فشار خونشان چک کنین و او را کنترل کنین. بدبختانه در افغانستان مواد غذایی ما میگیریم، مواد غذایی هلتی نیست. ما یک مقدار زیاد نمک استفاده میکنیم که خودش میتونه فشار خون بلند ببره. تشکر دکتر صاحب فیضی. سلامت باشین استاد بزرگوار. تشکر میکنم. سوال بعدی را می‌داشته باشیم از بانو صدف اسحاقزی. سلام خدمت شما، خدمت پروفسور صاحب محترم و همچنین خدمت رئیس صاحب محترم. سوال ما در قسمت عوامل مرض طبق پروفسور صاحب گفتن که عواملش مانند سیگار، الکل، سن بالا و میتونه امراض سرطانی باشه. آیا عوامل محیطی مانند قرار گرفتن در هوای آلوده و خصوص در فصل زمستان میتونه یکی از عوامل وجود آورده این مرض یا نومونیا شوه؟ و همچنین بعضی اوقات ما سر میخوریم با اشخاص گفته میشه که ششهایشان مملو یا ریه‌هایشان مملو از آب شده، زمانی که تخلیه میشن مایع زرد رنگ می باشه. آیا ربطی با مرض نومونیا می داشته باشه یا خیر؟ تشکر. دکتر صاحب محترم، دکتر صاحب صدیقی، تشکر از سوال خوبتان. بله، پلوشن
امی پلوشن شما میفهمین که محیط مخصوصا در کابل، شما کابل اصلا ما که بودیم 40 سال پیش ما در کابل بودم، فاکولته طب ما در کابل خواندیم. کابل برای 300,000 نفر ساخته شده بود. فعلا شما میفهمین که در کابل 5 میلیون میگن دیگه، شاید شما بهتر بفهمین، بیشتر از او مردم به خاطر جنگ‌های داخلی در اونجا تجمع کردن و این باعث شده که مثل که در یک خانه 10 نفر داخل کنیم. این حال که موادی که استفاده میکنن برای سوخت، برای گرم کردن، برای نبودن برق، اینا باعث ازدیاد پلوشن شده. من یک سلاید دارم نشان میتونم، زیادترین وفیات در افغانستان، در جهان، در افغانستان است ناشی از پلوشن. و نکته دیگر مهمی است که مثلا اگر شما در یک شهر دیگر در نظر داشته باشین که چهار طرفش کوه نباشه، به طور مثال در نیویورک وقتی که شمال میشه، یعنی گرد و خاک و کثافت و اینا را از صحنه دور میسازه. اما کابل در چهار دو بغلش کوههای بلند است که این اجازه نمیده که هوای کابل تخلیه شود، که این خودش یک جنجال دیگر ایجاد میکنه. سوم مهم دیگه که در داخل افغانستان است، مردم نظافت شهر مراعات نمیکنن. هر کس گاربیجای خود، مواد فاضله خود در روی سرک میندازن. متاسفانه این باید که ما شما برشان برسانیم که باید اینا در این قسمت فوق العاده محتاط باشن. این یک بله پلوشن فوق العاده مهم است. باعث ما در یک روز ما 10,000 لیتر هوا را تنفس میکنیم. در یک روز 10,000. این حال اگر هوای صاف باشه خوب، اگر هوایی که پلوشن داشته باشه، کثیف باشه، خب ششار تاثیرات خود میگذارن. دیگه مایعات در ریه، ما وقتی که مریض مایع در ریه ها جمع میشه، مثال عمدهش عدم کفایی قلبی است. هارت فیلر، کانجستیو هارت فیلر. برای اینکه شما میفهمید وقتی که قلب پمپ میکنه، تمام آب، تمام خون، تمام مایعات در داخل ریه ها میکنه و همچنان تقریبا 25% در داخل کلیه ها میکنه و کلیه ها باعث از این میشه که آب از عضویت بیرون کنه. نه ما شما ادرار میکنیم در حدود 30 تا 50 سی سی در یک ساعت ما ادرار داریم، کلش به خاطر که قلب پمپ میکنه، خون در کلیه ها میاد و از اونجا بیرون میشه. همچنان عرق میکنیم. بناهن کسایی که عدم کفایی کلیوی داشته باشه، کفایی گرده داشته باشه، کسایی که عدم کفایی قلبی داشته، قلب پمپ کرده نتونن، باعث تجمع آب در داخل ریه ها میشه. وقتی که ریه آب پر از آب شود، زمینه را مساعد میسازه برای میکروب ها هم، یعنی هارت فیلر میتونه ریسک فاکتور برای نمونیا باشه و نمونیا میتونه سبب هارت فیلر شود. کسی که هارت فیلر، کرونیک هارت فیلر داره، میتونه سبب اکیوت هارت فیلر شود. تشکر دکتر صاحب. امید سوالاتی که شما کردین، اینمی ویدیوهایش در تمامش در سایت ما موجود است. متاسفانه دکترای جوان ما در داخل افغانستان الان نیستن، برای اینکه ما او رو در یوتیوب دیدیم. باید خود دارم که همه دکترای جوان اونا رو باید بشنون و یقین کامل میتون کسایی که میشنون میتونن به مریضای خود بیشتر کمک کنن. اجر عظیم نصیب از و نصیب ما میشه. تشکر. سلامت باشین. تشکر میکنم دکتر صاحب بزرگوار، یک جهان ممنون وقت گذاشتنتان. محصلین عزیز، به همین اندازه سوال کفایت میکنه. شما عزیزانی که سوال دارین و سوالاتون باقی مانده، میتونین که سوالات خودتون رو به مدیر صاحبان مربوط دانشکده هایتان ارسال بکنین. اونا حتما به دکتر صاحب بزرگوار میرسونن. و همچنان تمامی شما عزیزان میتونین که تکرار برنامه را از طریق صفحه یوتیوب دانشگاه تماشا بکنین. حتما به اکثریت سوالاتتان پاسخ موجود هست و طبق راهنمودهای استاد هم در قسمت ویدیوها عمل بکنید. باز هم تشکر میکنم از شما دکتر صاحب بزرگوار از اینکه وقت گذاشتین. واقعا یک وبینار ارزشمند بود، هم کمیت خوبی داشت و هم خیلی با کیفیت بود و واقعا تمام ما ممنون شما هستیم. در این قسمت از برنامه با کمال احترام مایک را واگذار میکنم در اختیار معاون صاحب علمی دانشگاه آنلاین زن جناب محترم پوهنمل سهیلا عرفانی تا از سخنان ارزشمندشان مستفید بسازند. به نام خداوند جان آفرین، حکیم سخن بر زبان آفرین. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب دارم خدمت همه بزرگواران حاضر در جلسه. مهمان عزیز ما جناب دکتر صاحب بابوری، پروفسور صاحب بابوری و ارائه بسیار زیبایشان، جناب رئیس صاحب سالنگی، معاون صاحب زمانی، همه اعضای هیئت رهبری، رؤسای دانشکده ها، استادان بسیار گرامی ما، دکتر صاحبای عزیز ما،
معسلین گرانقدر ما، مدیر صاحبای ما و همه عزیزایی که در این جلسه امروز حضور داشتن در این وبینار و سراپا گوش بودن تا نکات ارزنده‌ای که در وبینار مطرح شد توسط دکتر صاحب بابری رو بگیرن، نوت بگیرن، سوال بکنن و به علمشان، به آگاهیشان، به معرفتشان افزوده شود. خب یکی از بهترین وبینارهایی بود که تا به حال ما داشتیم از طرف دانشکده طب معالجوی به سلسله وبینارهای گذشته و بحث صحت، بحث سلامتی، بحث بیماری ها واقعا یکی از نیازهای روز جامعه هست، به خاطر از اینکه سلامتی و صحت هست که در واقع میزان انرژی ما را در زندگی تعیین میکنه. همه ما آدم ها میشه گفت که تقریبا یک اندازه زمان در اختیار داریم تا به فکر سلامتی خود باشیم، به فکر صحت خود باشیم و در ارتباط با بیماری ها تحقیق بکنیم، بدانیم که کدام امراض و یا کدام مشکلات و یا کدام مثلا کمبودی ها در سلامتی ما و در صحت ما و در بدن ما تأثیرات ایجاد میکنه که این تأثیرات باعث کمبود انرژی و یا کاهش انرژی ما میشه. خب طبیعی هست که کاهش انرژی در بدن میتونه تأثیرات منفی در جنبه های مختلف زندگی ایجاد بکنه، از جنبه های فیزیکی گرفته تا جنبه های عاطفی تا جنبه های ذهنی و موضوعات از این دست. یک مادر نیاز داره به انرژی، نیاز داره به این که بتانه از لحاظ فیزیکی آنقدر در واقع انرژی داشته باشه که یک طفل در بطن خود پرورش بده. هر کدام از کمبودی ها یا ویتامین هایی که در بدن این مادر کاهش پیدا بکنه، خب طبیعی هست که منجر به کاهش انرژی و تاثیر منفی بر کودک و یا جنین وی خواهد شد. حالا از همین مثال اگر ما بخوایم که استفاده بکنیم و پیش بریم، یک خانم یا یک آقا یا یک فرد اگر بخواد که از لحاظ ذهنی آماده باشه تا بتانه مثلا به ادامه تحصیل خود بپردازه، چیز نو یاد بگیره در زندگی، نیاز هست که انمو میزان انرژی و میزان ویتامین هایی که در بدن از او هست به شکل درست تامین بکنه. پس در هر جنبه از زندگی که ما فکر بکنیم، ما به سلامتی فیزیکی نیاز داریم، به سلامتی عاطفی نیاز داریم، به سلامتی ذهنی نیاز داریم و برای هر کدام از اینها انرژی جداگانه ما صرف میکنیم. برای هر کدام از این بخش ها نیاز به ویتامین های مختلف داریم، نیاز داریم که بدانیم که چه چیزی رو باید مصرف بکنیم، کدام ویتامین ها رو از کدام مواد غذایی باید بگیریم، به چه شکل باید بدن خود تقویت بکنیم تا یک فرد سالم باشیم. اگر ما از لحاظ فیزیکی و جسمی سالم باشیم، مشخصاً از لحاظ روحی و ذهنی و عاطفی هم یک فرد سالم خواهیم بود. افرادی که از لحاظ جسمی سالم نیستند طبیعتاً از لحاظ روحی و روانی و عاطفی هم مشکلات دارند. بنابراین میبینیم که یکی از مهمترین نیازها هست بحث سلامتی، وبینارهای در ارتباط با موضوعات صحی و بیماری ها و چقدر عالی هست که ما دکتر صاحب بابری رو با خود داریم و در برهه‌های مختلف زمان دکتر صاحب وقت میگذارن و برای ما در ارتباط با موضوعات مختلف صحبت میکنن، در ارتباط با بیماری ها، ویروس ها، باکتری ها و اینها را برای ما توضیح میدن و من مطمئن هستم که برای محصلین و دانشجویان ما در دانشکده های طبی بسیار بسیار مؤثر هست و شاید از هر آموزش دیگری اینها ارزنده تر باشه. من یک بار دیگه تشکر ویژه دارم از جناب دکتر صاحب بابری، از دانشکده طب معالجوی، از همه شما عزیزانی که در این وبینار حضور داشتین، از بخش نشرات ما، از گرداننده های بسیار زیبا سخن ما که خیلی عالی گردانندگی کردن برنامه ما را، از قاری صاحب و از تک تک عزیزان دستاندرکار در این برنامه. یک بار دیگه ممنون حضور شما هستیم. برای همه شما عزیزان دعا میکنیم که سلامتی و انرژی کافی در زندگی داشته باشین تا انشالله به اهدافی که دارین در زندگی برسین. ممنون حضور گرم همه شما. وقت همگی شما بخیر.
یو لاروی او مسافر یم بهار نلرم. یو لاروی او مسافر یم بهار نلرم. د خپل وجود راته سور اور دی قرار نلرم. چا لګولي دي دا شمعې په مزار کې زما؟ چا لګولي دي دا شمعې په مزار کې زما د زخمونو روښنايي ده زه یار نلرم. ما ویل تار ګریوان به ټول شي په وجود کې زما. ما ویل تار ګریوان به ټول شي په وجود کې زما. اوس د شلېدلو ګریوانونو شمار نلرم. ستاسې اوږې او سرګردانه جنازه د منګل. ستاسې اوږې او سرګردانه جنازه د منګل. او چیرته مې وړئ او ښخوئ مې مزار نلرم. چیرته مې وړئ او ښخوئ مې مزار نلرم. له اغلي معاون صاحب څخه په مننې سره د پروګرام په اخر کې له اغلي نظیفه امیري څخه هیله کیږي چې نننی پروګرام جمع‌بندي کړي. اغلي نظیفه امیري. علم ز نور حق است جان را صفا دهد، دل را چوباغ و گل بی جهل رها دهد. به نام خداوند. سلام عرض ادب دارم خدمت رئیس محترم دانشگاه، مهمانان عزیز، استادان گرامی، محصلین عزیز و تمام اعضای دانشگاه که صمیمانه در گسترش آموزش تلاش می‌ورزند. به گونه خاص می‌خوایم از استاد بزرگوار پروفسور سعید بابری که به خاطر حضور ارزشمندشان در این وبینار علمی باعث افتخار ما شدند ابراز سپاس و قدردانی می‌نماییم. حضور ایشان برای ما الهام بخش و زمینه‌ساز ارتقای دانش طبی بود. امروز در این وبینار موضوع نیمونیا به گونه تخصصی و آموزنده ارائه شد. در ادامه خلاصه مطالب را که توسط استاد گرامی ارائه گردید خدمت شما تقدیم می‌نمایم. نیمونیا یک التهاب حاد در شش‌ها است که می‌تواند توسط باکتریا، ویروس و آنتی تایپیکال ارگانیسم ایجاد شود. تایپس یا انواع باکتریا که عبارت از لوبر نیمونیا، درگیری یک بخش مشخصی از شش، برانکونمونیا، التهاب پراگنده در قسمت‌های مختلف شش، اینترستیشل نیمونیا، نفوذ لیمفوسایتس در دیواره‌های الویولی، ایتیولوژی یا علل یا عوامل بروز، کمیونیتی اکواید نیمونیا یا CAP، هاسپیتال اکواید نیمونیا با میکروب‌های مختلف مانند استرپتوکوکس نیمونیا، هموفیلس اینفلوئنزا و مایکروپلاسما اکسترا. پاتوفیزیولوژی که استاد گرامی با تصاویر آموزشی نشان دادند که چگونه التهاب در شش‌ها گسترش می‌کند و باعث اختلال در تبادل گازها می‌شود. همچنین دیاگنوستیس که تشخیص میشه علائم بالینی مانند سرفه، تب، نفس تنگی، چست چست اکسری، CBC، CRP، اسپرم کلچر که عبارت از کشت میکروبی، ارزیابی شدت با کرب 65، معیار ارزیابی شدت بیماری بر اساس سن، سطح هوشیاری، فشار خون، نرخ تنفس و سطح آرام. تریتمنت یا درمان، استفاده از آنتی بیوتیکس مناسب بر اساس نوع عامل، درمان‌های کمک کننده مانند اکسیژن تراپی، آنتی پایریتیکس اکسترا. پریونشن یا پیشگیری، واکسینیشن مانند واکسن اینفلوئنزا یا استرپتوکوکس. رعایت بهداشت فردی و عمومی، تقویت سیستم ایمنی. در پایان این برنامه یک بار دیگر از پروفسور سعید بابری به خاطر سخنان عالمانه‌شان و دلسوزانه‌شان تشکری ویژه میکنم و همچنین از تمام اعضای فعال دانشگاه به خصوص تیم پرتلاش دانشگاه آنلاین زن که این وبینار را با مدیریت و زحمت فراوان برگزار کردند ابراز امتنان می‌نمایم. امیدوارم که با برگزاری چنین برنامه‌های علمی گام مؤثر در جهت ارتقای دانش و خدمات بهتر صحی در کشور برداشته باشیم. از توجه و حضور گرم شما عزیزان صمیمانه سپاسگزارم. جهان سپاس از سخنان خوب و ارزشمند مدیر صاحب محترم دانشکده طب معالجوی بانو نظیفه امیری. به ختم برنامه امشب ما رسیدین. یک جهان ممنون از حضور ارزشمند تک تک شما خوبان و همچنان تشکر ویژه مجدد از استاد بزرگوار و ارائه ارزشمندشان در برنامه امشب. از هیئت محترم رهبری دانشگاه
کارمندان محترم مداری و هم قسم دکتر صاحبان، استادان و محصلین عزیزی که تا ختم برنامه امشب ما را همراهی کردین. یک دنیا ممنون حضور ارزشمندتان و همین قسم ممنون حضور پرشور محصلین عزیز دانشگاه های طبی و همین قسم بقیه محصلین عزیز ما. یک دنیا ممنونتان. خیلی برنامه عالی و مفید بود و خیلی هم حضورتان پرشور بود که نزدیک 1000 محصل همزمان در